سلام دوستان عزیز، در خدمت شما هستم امروز با معرفی یک سیگار از برند ترینیداد، سیگار مدیا لونا با طول 4.1 اینچ و رینگ 50، ویتولای پتیت روبوستو. و طبق معمول سیگارهای کوبایی ما اطلاعات کاملی نداریم که رپر، بایندر و فیلر این سیگار از کدوم قسمت‌های کوبا میاد. 1/3 ابتدایی این سیگار کم کم داره به انتهای خودش میرسه. من به غیر از طعم و مزه ملایم چوبی متوجه طعم و مزه دیگه ای نشدم. ترینیداد اسمش رو از یک شهری در کوبا گرفته. ظاهرا قبل از انقلاب کوبا هم تولید می شده ولی به هر دلیلی تعطیل شده بوده. بعدها برای اولین بار سال 1996 بود که ما اسم سیگار ترینیداد رو توسط مجله سیگار افیشنادو شنیدیم. حالا اتفاق چجوری بود؟ اینجوری بوده که تو سالهای قبلش یک سری سیگار به اسم ترینیداد وارد بازار شده بوده، توی حراجی ها میفروختن به عنوان اینکه فیدل کاسترو اینها رو به عنوان هدیه به دیپلمات های کشورهای دیگه میداده. مجله سیگار افیشنادو یک مصاحبه با فیدل کاسترو داشته. اونجا ازش میپرسه که سیگار ترینیداد رو که ما شنیدیم که شما به بقیه هدیه میدید چیه داستانش. فیدل کاسترو اونجا منکر میشه، میگه که نه، من کوهیبا به همه هدیه میدم، این سیگار رو من اصلا نمیدونم کی تولید میکنه، اطلاعی ازش ندارم. به هر صورت ولی یک سال بعد یعنی سال 1997 ترینیداد کوبایی برای عموم قابل دسترس میشه و اطلاعاتش میاد بیرون که از سال 1969 مشغول به تولید بوده ولی فقط یک سایز سیگار تولید میکرده اون موقع، اون هم سایز 7.1 اینچ با رینگ 38 یا ویتولای لنسرو بوده. میزان نیکوتین این سیگار متوسط هست و چیز جالبی که راجع به سیگارهای کوبایی هست اینه که برندهای مختلف معمولا فقط میزان نیکوتین خاصی رو تولید میکنن. برای مثال بولیوار فقط سیگارهای فول تولید میکنه، ترینیداد فقط سیگارهای مدیوم تولید میکنه و بقیه برندها به همین صورت. شاید یکی دو تا برند باشه که مثلا هم مدیوم تولید کنه هم فول تولید کنه مثل کوهیبا، ولی اکثر برندها تمرکزشون فقط روی یک میزان نیکوتین خاص هست. برخلاف سیگارهای کوبایی، سیگارهای غیر کوبایی همونطور که میدونید سعی میکنن که تو همه رنج های مختلف از نظر میزان نیکوتین سیگار تولید کنن. ترینیدادها از سال 97 تا 2003 با این بند عرضه می شدن و از سال 2003 تا الان شکل بندشون تغییر کرده به این بند. سیگاری که دست من هست برای اولین بار سال 2019 معرفی شد. اون موقع قیمتش $15 بود، تو جعبه های 12 تایی عرضه میشه همچنان و الان هم قیمتش یک چیزی حدود $40 هستش. 1/3 میانه این سیگار هم کم کم داره به انتهای خودش میرسه. طعم و مزه ملایم چرم به این سیگار اضافه شد. یکی از مشخصه های بارز سیگارهای ترینیداد پیکتیلی هستش که روی کپ این سیگار ایجاد میکنند که برای خیلی ها جذاب هستش. خب این سیگار داره به انتهای خودش میرسه. تو 1/3 پایانی طعم و مزه چرم کمی قوی تر شد و طعم و مزه قهوه تلخ هم بهش اضافه شد. در کل سیگار خوبی بود، خوب سوخت، خاکستر قابل ملاحظه ای میتونست روی خودش نگه داره، طعم و مزه ها بالانس بودند. اما با قیمت $40 اگه خود من باشم ترجیح میدم که از دویدوف مثلا یاماسا بخرم که هر کدومش دونه $19، ویتولای روبوستوش یا ویتولای پتیت چرچیلش حدود $14.5. به نظر من اونها هم سیگارهای با کیفیت خوبی هستند و چیزی کمتر از این ترینیداد ندارن. اما خب برای یک بار امتحان کردن اگه میتونید پیداش کنید سیگار خوبیه، حتما یک بار امتحانش کنید و بکشید. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.